چوب‌های نفیسی توش به کار رفته و شاهکار واقعا خاتم شیرازه رو از فصل وکیل به اینجا منتقل کردن. ارتفاع بنا کوتاه بوده به تناسب ارتفاع دو ستون بنا ارتفاعش رفته بالا. بعد از اون که در واقع فتحعلیشا به حکومت میرسه، فتحعلیشا خودش رو سلیمان زمان میدونسته، دستور میده تختی براش بسازن شبیه تخت حضرت سلیمان. اگر توجه کنید در دو طرف 6 تا فرشته به روایت انسان داره، وسط دیو داره، 2 تا دیو در جلو و 1 دیو در عقب قرار گرفته. کاربری هم به این صورت که در مراسم‌های سلام و بار عام شاهان می‌اومدن که این تخت می‌شستن، پرده دقیقاً شبیه این پرده بوده که تو عکس‌ها رو می‌تونید ببینید. می‌رفتیم بالا صف‌های سلام تشکیل شده، هر کس از منزلی که داشته و با شاه دیدار می‌کردن. مثلا عید نوروز رو به شاه تبریک می‌گفتن یا بازگشت شاه از فرنگ یا مراسم‌های دیگه‌ای که بوده. به اون نقاشی که بالا هستن توجه کنید، 6 تا نقاشی بودیم که میگن ابداعی ملکه ویکتوریا است، ولی خیلی از اساتید ما معتقدن که احتمالاً کار ایرانی‌ها بوده به دستور ناصرالدین شاه کشیده شده. این دو تا آینه‌ای هم که اینجا می‌بینید آینه‌های لاجوردی هستن که از الکساندر اول دولت روسیه به فتحعلی شاه قاجار هدیه داده شده. درایی که اون پشت هست بهشون میگن ارسی، تلفظ درستش ارسی هستن. ارسی‌ها پنجره‌های کشویی بودن که رو به بالا باز می‌شدن. این معنی گروه از دو طرف استفاده می‌شده. به قسمت بالاش میگن کتیبی که به سمت گره‌چینی کار شده. چوب‌های وارد شده انگلیسی می‌تونید چسب می‌تونید ابزار دیگه تو هم دیگه چرک می‌شدن و این طرف خود شیشه‌های برقی داده شده که ساده چیده می‌شده. اونم از شاهکار اساسی گره‌چینی هستش. به قسمت الان بلیط بهتون میدن.